وقت بخیر دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من مریدات بافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این نیمتنه بسیار زیبا رو داشته باشیم که فقط با 2 کلافه 100 گرمی 220 متری من این نیمتنه رو بافتم. البته به صورت کیپ تن من بافتم. شما میتونید این رو گشادتر ببافید و اینکه از این قسمت بافت ما شروع میشه و بعد حلقه آستین رو ما ایجاد میکنیم، بعد بندش رو میبافیم و بعد میایم یقه رو به این شکل به حالت اوریب کم میکنیم. از یه جا به بعد ما فقط بافت رو ساده انجام میدیم. این قسمت جلو رو که بافتیم، قسمت پشت عکس قسمت جلو بافته میشه، به خاطر اینکه بافت ما پشت و رو داره. و تعداد زنجیره‌ای که در ابتدای کار زدم 16 سانت شده و این بافت قسمت جلو میشه نصف دور سینه که من 31 سانت برای من شده و بعد من این ارتفاع حلقه آستین رو من کوتاه گرفتم، 16 سانت گرفتم که کیپ تنم بایسته. شما میتونید این رو هم بلندتر بگیرید و بعد هم که کشبافت پایین، کشبافت دور این قسمت یقه و تمیزکاری حلق آستین رو هم باید انجام بدیم. اگر همین الان وارد پیجم شدید حتما کلید سابسکرایب رو فعال کن که کلی آموزش رایگان داخل پیجم دارم و از دستشون ندی. بریم با هم آموزش رو ببینیم. من دارم برای بافت این تاپ از قلاب شماره 3 استفاده می کنم. نخم هم نخ فیلاتی هست، ویسکوز 100 گرم 220 متر و اینکه گفته با قلاب شماره 2 تا 3 بافته بشه که من با قلاب شماره 3 می بافم. برای بافت این نیمتنه شما باید ببینید که از حلقه آستین چه اندازه میخوایم بیایم پایین و اینکه این قسمت پایین هم باز بافته میشه. فقط ما باید این تیکه ابتدایی کار رو در نظر بگیریم. بین 10 تا 12 سانت ما باید ببینید الان من متر هم بذارم 12 سانت هستش. بین 10 تا 12 سانت باید زنجیره بزنیم. منتهای مراتب اگر که دوست دارید بلندتر باشه پس به تبع باید تعداد زنجیره بیشتری بزنیم. میام با همون نخ یه گره میزنم و شروع میکنم به زنجیره زدن. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم برمیگردم. خب من 24 تا زنجیره زدم، یعنی تقریبا 11 سانت. میام 2 تا زنجیره در ابتدای کار میزنم. حالا کار رو برمیگردونم، میام شروع میکنم به زدن پایه های متوسط روی این برجستگی ها. شروع میکنم به بافت. هر برجستگی رو میگیرم و پایه متوسط یا ساده میبافم. به این شکل تا یه دونه مونده که تموم بشه. خب ببینید من 23 تا پایه بافتم. روی 24 رومی باید 2 تا پایه ساده یا متوسط ببافم. پس به این شکل میگیرم، این 1 و 2. پس در درجه اول روی پایه آخر 2 تا. حالا یه تک زنجیره میزنم. از این به بعد میام روی هر گندمی پشتی رو میگیرم، بکلو و میبافم. حالا باید پایه بس ببافم. به این شکل روی 20 الان در واقع شد 5 تا. باید به این شکل پایه های بس بزنم.
یه رج پایه های متوسط یا ساده باید ببافیم، یه رج باید به این شکل بست بزنیم. پس به این ترتیب بافت رو من انجام میدم. خب من تا انتها بافتم رو انجام دادم، بستهام رو زدم، دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام روی لوپ پشتی، یعنی از این لوپ به هر کدوم از این گندم یا لوپ میگم پشتی رو میگیرم بک لوپ و شروع میکنم به زدن پایه های متوسط تا یه دونه مونده به آخر. بافت رو ادامه میدم، پایه متوسط رو ادامه دادم، دوباره میرسم به این قسمت آخر، میام به این شکل میگیرم و 2 تا پایه متوسط میبافم. تعداد پایه های من میشه 26 تا. دوباره یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و شروع میکنم باز به بست زدن. به این ترتیب ادامه میدم. من تا انتها بافتم، دوباره این قسمت میام 2 تا زنجیره میزنم و دوباره شروع میکنم به زدن پایه های متوسط. میبافم باز تا به این یه دونه آخر. خب من بافت رو باز به یه دونه مونده به آخر انجام دادم. پایه های متوسط رو من در واقع دارم اینجا حلقه آستینم رو تشکیل میدم. پس ما با اضافه کردن داریم در واقع حلقه آستینمون رو تشکیل میدیم. الان من اینجا برای گودی بیشتر 3 تا پایه متوسط میزنم. 1 2 و 3. میبینید به این حالت گودی تشکیل میشه. دوباره برای رج بعد هم باید افزایش انجام بدم. چطوری؟ میام 2 تا زنجیره میزنم، به زنجیره اول کاری ندارم، میام رو زنجیره دوم و شروع میکنم به بست زدن. پس روی هر پایه دوباره بست و به این شکل یک دونه دیگه هم اینجا اضافه میشه. پس بافت رو انجام میدم. خب من تا انتها بافتم، دوباره میام این قسمت 2 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، دوباره شروع میکنم به بافت پایه های متوسط. روی هر گندمی قسمت پشت رو میگیرم و پایه های متوسطم رو میبافم. خب ببینید من به این شکل حلقم رو بافتم. حالا میخوام بند رو به هر ارتفاعی که فکر میکنید تا سرشان لازم هست، تقریبا بین 10 تا 13 سانت باید زنجیره بزنیم. من تعداد زنجیره ها رو میزنم و برمیگردم. یعنی در واقع از اینجا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 7 به این شکل انجام میدم. 24 تا زنجیره زدم، میام یه تک زنجیره اولیه شروع میکنم به بافت بست دوباره روی 24 تا به این شکل. به این حالت میبافم. بعد از اینکه 24 تا پایه رو بافتم، حالا میام بدنه رو میبافم و برای اینکه بند رو از بدنه جدا بکنم با یه مارکر نشون میدم و شروع میکنم به بستن. پس تا انتها به همین شکل ادامه میدم. خب من تا انتها بافتم، دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم و کار رو برمیگردونم و شروع میکنم به بافت پایه های متوسط روی هر پایه. خب
خب ببینید من بافت رو ادامه دادم، میرسم به این قسمتی که مارکر جدا کننده بند از بدنه بود، میبافم، مارکر رو میذارم روی این قسمت. من که دوباره میخوایم رو بدنه کار انجام بدیم و میام روی تک تک این بند میام پایه ها رو میبافم، همون پایه های متوسط رو روی هر پایه من بافت رو ادامه میدم. پس به این ترتیب این بافت رو انجام میدم تا انتهای کار. من بافت رو ادامه دادم، دوباره میام یه تک زنجیره میزنم تا انتهای بافت، یعنی هم بدنه و هم بند رو بس میزنم. به همین شکل ادامه میدم. خب ببینید من بس رو زدم، حالا دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم و کار رو برمیگردونم و حالا میام شروع میکنم به بافت پایه های متوسط تا برسم به این 2 تایی که این قسمت مارکه، جایی که بدنه میخواد از بند جدا بشه، 2 تایی که مونده به آخر. حالا میخوایم شروع کنیم به کم کردن و اینکه میخوایم بافتمون یقمون به حالت گودی در بیاریم. پس باید شروع کنیم به چند رج کاهش انجام دادن. خب ببینید من به انتهای کار رسیدم، میام به این شکل میگیرم، پایه بعد رو هم میگیرم به این شکل و حالا با هم یکی میکنم. دیگه نیازی به مارکر نیست. میام دوباره یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، دوباره شروع میکنم به بافت بست. دوباره بست رو ادامه میدم بدون هیچ گونه کم و زیادی، دوباره پایه های متوسط میبافم تا برسم باز به 2 تای آخر. خب ببینید من پایه های متوسط رو بافتم، حالا میرسم به این قسمت، میام اولی رو به این شکل میگیرم، دومی رو هم به همین حالت و بعد یکی میکنم. به همین ترتیب یه چند رجمن به همین شکل باید این گودی رو ایجاد کنم. پس دوباره پایه های بست رو میزنم، دوباره پایه های متوسط، این قسمت 2 تای آخر کم میشه، دوباره پایه های بست رو میزنم، دوباره پایه متوسط، دوباره 2 تای آخر کم میشه. به همین ترتیب ادامه میدم و بعد برمیگردم بهتون نشون میدم. خب ببینید من بافت رو ادامه دادم، چون این حالت استرچ داره یه مقدار هم کشیده میشه و من در حدود حتی به این حالت هم بکشم تا 18 سانت هم میاد، ولی همینجوری عادی تقریبا 16 سانت شده. ببینید به این حالت کش میاد یه مقداری، حتی از اینجا هم به همین شکل. حالا از اینجا به بعد ببینید من چند رج اومدم کم کردم، 1 2 3 4 5 6 7 8. من 8 تا یعنی در واقع 16 رج بافتم، چون یه رج کم کردم، یه رج بافتم، یه رج کم کردم، یه رج بافتم. اما اگه بخوایم پایه های متوسط رو در نظر بگیریم 8 بار من کم کردم، 8 بار این کار رو انجام دادم. شما به اون اندازه دور سینه‌تون هر تعدادی که هستش باید تقسیم بر 2 بکنید. این میشه قسمت جلوی کار و بعد قسمت پشت کار رو میبافیم. پس من ببینید حالت این گودی رو من ایجاد کردم، از این به بعد صاف بافته میشه. من صاف میبافم، به اون حد نصاب که رسید برمیگردم. فقط حواستون باشه زمانی که این کم کردن رو ادامه دادید و کارتون تموم شد، من الان اینجا 21 پایه دارم و این با 21 پایه رو بدون هیچ گونه کم و زیادی بافت رو ادامه میدم. خب ببینید دوستان من ساده بافیم رو انجام دادم. اینجا یه نکته رو بهتون بگم که من به جای 8 بار کم کردن 9 بار انجام دادم. 1 2 3 4 5 6 7 8
9 بار و از اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 رج من ساده بافی رو یعنی 13 تا از این بافت رو من انجام دادم. یعنی 13 رو ضرب در 2 بکنیم میشه 26 رج بافتم. چون دارم فقط اینجا قسمت پایه های ساده رو دارم میشمورم و این قسمت پایه های بست رو نشمردم. و اینکه من تا کجا این بافت رو ادامه دادم، دور سینه‌تون هر اندازه‌ای هست و چون این یه مقدار حالت استرچ هم داره، حالا نه اینکه زیاد اینجوری بخواد باز بشه، همین در یه حد معمول این رو هم لحاظ بکنید. من الان اومدم از ابتدای کار تا انتهای کار، حالا اگر تازه یه کوچولو هم بکشم تا 38 سانت میاد. پس من برای قسمت جلوی کار 38 سانت بافتم و این قسمتی که پایه های متوسط رو بافتم دیگه این قسمت کات کردم. حالا برای قسمت پشت رو که ما بخوایم ببافیم، ببینید من نمیتونم دوباره مثل همین رو ببافم و ببرم قسمت پشت، چون قسمت جلو و الان قسمت رو و پشت این با هم کاملا متفاوته. ببینید این الان قسمت پشت کار هستش و این قسمت جلوی کار هستش. پس ما باید این بافت رو بالعکس انجام بدیم. من الان اینجا 20 تا دونه پایه برامون، چون من 9 بار کم کردم و این 20 تا دونه رو ادامه دادم، 20 تا پایه رو. پس برای قسمت پشت کار، چون من الان بخوام ببافم این حلقه باید اینجا بیفته، یعنی در واقع بخوام مثل همین ببافم حلقه اینجا، این قسمت پشت کار میفته، حالا قسمت جلوی یا پشت. پس باید بافت قسمت پشت از اینجا شروع بشه، استارت کار از اینجا زده میشه. این قسمت من 26 رج ساده بافی رو انجام دادم، پس میبافم و بعد میرسم این قسمت. حالا ما اینجا کم کرده بودیم، توی قسمت پشت حالا یا جلوی رو که میخوایم ببافیم ما باید اضافه بکنیم. میام اینجوری 9 بار، اینجا من کاهش انجام دادم، 9 بار اضافه کردن رو انجام میدم و بعد میام بندش رو میبافم. پس من این قسمت رو شفاهی توضیح دادم، حالا بریم که توی کار بهتون نشون بدم. من الان میام دوباره شروع میکنم به سر انداختن. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 20 تا زنجیره زدم، در واقع این قسمت رو. حالا دوباره شروع میکنم به 2 تا زنجیره و این قسمت پایه رو میرم از پشت میگیرم، دوباره همون برجستگی ها رو در نظر میگیرم، میام اینجا و شروع میکنم به پایه های متوسط. پس بافت رو ادامه میدم به این شکل. خب من 20 تا پایه رو بافتم، دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، میام از قسمت پشت کار یعنی این قسمت، میام از این لوپا قسمت بک رو میگیرم و دوباره شروع میکنم به بست زدن، عین کاری رو که انجام میدادم. من باید 26 رج برای بافت دور سینه اون شخصی که میخوایم به، حالا خودتون، حالا هر کی، ممکنه این 13 تا رج برای شما کمتر بشه، ممکنه بیشتر، باز بستگی داره به ضخامت کانواتون و قلابی که دارین استفاده میکنین و ارتفاعی که دارید و از ابتدای کار شروع به بافت میکنید. پس من بافت رو انجام میدم 26 رج رو و بعد میام ادامه کار رو بهتون میگم. خب ببینید من الان از اینجا به این شکل بافتم رو ادامه دادم، این قسمت پشت کار ببینید به این شکل. حالا من باید الان اضافه کردن رو شروع بکنم. اینجا 9 بار کم کرده بودیم، حالا اینجا 9 بار اضافه میکنیم. میرسم
دوباره بعد از اینکه این بافت بست رو زدم برمیگردم. ببینید الان اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 بار بافت رو انجام دادم از پایه های متوسط که با این بست میشه 36 رج. حالا میام اینجا پایه های متوسط رو برای رج بعد میبافم و میام اینجا اضافه میکنم روی پایه آخر. میام 2 تا میبافم، 1 و 2. حالا میام یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، شروع میکنم به بافت بست. دوباره بافت رو انجام میدم، به انتهای کار رسیدم، 2 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، پایه های متوسط رو میبافم تا دوباره برسم به این قسمت پایه آخر. باز بهتون نشون میدم و 9 بار من باید این افزایش رو انجام بدم. خب ببینید بافت رو ادامه دادم تا انتها، میرسم به انتها. ببینید پایه های متوسط رو بافتم، به پایه آخر که رسیدم 2 تا میبافم، افزایش رو انجام میدم. دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، دوباره شروع میکنم به بست رو که زدم دوباره برمیگردم، پایه های متوسط رو میبافم و در پایه آخر افزایش رو انجام میدم. 9 بار این کار رو انجام میدم، برمیگردم. خب ببینید من الان اینجا مارکر رو گذاشتم که بهتون نشون بدم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 بار من افزایش رو انجام دادم. تعداد پایه هام رو از 20 تا آوردم روی 28 تا. حالا الان این قسمت رو بدون هیچ گونه کم و زیادی بافتم و حالا میخوام بند این قسمت رو ببافم. پس شروع میکنم به زنجیره زدن به همون تعدادی که اونجا زده بودم، منتها 2 تا دونه بیشتر. 2 3 4 5 6 7 8 24 تا من اون قسمت بند رو بافته بودم. اینجا 26 تا زنجیره میزنم. خب من 26 تا زنجیرم رو زدم. حالا میام یه تک زنجیره میزنم و شروع میکنم به بست زدن روی هر پایه، هر زنجیره. دوباره روی همین بافت رو میبافم، میام این قسمت بست رو اینجا بست رو میزنم، دوباره میام پایه های متوسط میبافم، دوباره بست میزنم و میام حالا دوباره باید بدنه رو، یعنی این قسمت رو انجام بدیم. پس من اول این رو میبافم، برمیگردم این قسمت رو هم که میخوایم حلقمون ایجاد بشه رو بهتون نشون میدم. ببینید در واقع این الان پشت کار، این هم میاد اینجا و الان دقیقاً همین قسمت زنجیر است. خب من بافت رو ادامه دادم. حالا 2 تا این قسمت، یه دونه هم از این بند میگیرم که شمارش این 24 تایی که ابتدای کار زده بودیم در بیاد، وگرنه اگر نخوایم یه دونه از این قسمت بند بگیریم یه دونه پایه کم میشه. پس من میام به این شکل، میام یه دونه از این قسمت به صورت نیمه، یه دونه به این شکل میگیرم و یه دونه دیگه هم از این قسمت میگیرم. پس از این قسمت مارکر به این شکل الان 1 2 3 4 5 تا پایه روی دونه روی قلاب دارم. اینا رو با هم یکی میکنم، یه تک زنجیره میزنم. این قسمت رو هم باید کم بکنیم، پس میام یه دونه به این شکل، یه دونه هم از اینجا میگیرم و یکی میکنم و دوباره شروع میکنم به بافت بست. بافت رو انجام میدم تا برسم دوباره این قسمت بست رو میزنم، دوباره میام پایه های متوسط رو میبافم تا به 2 تای آخر. در واقع اینجا هم داریم ما حلقه آستینمون رو میبافیم. خب من پایه های متوسط رو دوباره بافتم، رسیدم به 2 تا پایه آخر. میام به این شکل میگیرم، به این حالت 4 تا دونه روی قلاب و یکی میکنم. دوباره یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و شروع میکنم به بست زدن. بافت رو ادامه میدم، دوباره پایه های متوسط رو میبافم، به 2 تای آخر که میرسم دوباره بهتون میگم که باید کم کنید و بعد کار تموم میشه.
خب من بافت رو دوباره ادامه دادم، میرسم به انتهای کار، دوباره شروع میکنم به بافت 2 تا پایه آخر به صورت نیمه و بعد با هم یکی میکنم. یه تک زنجیره میزنم و نخم رو کات میکنم. ببینید و به این شکل این حلقه هم این قسمت ایجاد شد. حالا بریم برای اتصال پشت و جلو به هم دیگه از قسمت پشت کار که پشت کار ما به این شکله. این هم قسمت جلوی کار هستش. خب من میام حالا از این قسمت هم من نخم رو کات نکردم. ببینید همین جایی که اومدم کاهش رو انجام دادم دیگه نخ رو کات نکردم. میام از اینجا به این شکل میگیرم، به این حالت بس میزنم و یه تک زنجیره. حالا میام از همین گندمی قسمت پشت رو از قسمت جلو رو میگیرم، از این گندمی قسمت جلو و از این گندمی قسمت پشت رو میگیرم و به این شکل یک بس میزنم. دوباره میام از قسمت جلو به این شکل میگیرم و از قسمت پشت گندمی بعدی به این حالت میگیرم و بس میزنم. دوباره از قسمت جلوی گندمی و این از قسمت پشتی به این شکل پایه به پایه دونه به دونه. ببینید این الان گندمی قسمت جلو، از این گندمی قسمت پشت. جفت بافتمونم ببینید قسمت پشت کار هستش. دارم دوخت رو انجام میدم. دوباره میام از اینجا میگیرم، دوباره میام از اینجا. به این شکل ادامه میدم. طرف دیگه هم باز به همین شکل میام یک دونه از این قسمت گندمی رو اول و یه دونه به همین شکل میگیرم و یه تک زنجیره. حالا دوباره از این گندمی میام همین ابتدای کار قسمت جلو رو میگیرم، از این یکی قسمت پشت دوباره بس میزنم. دوباره میام گندمی جلو قسمت پشت میگیرم و بس میزنم. گندمی جلو قسمت پشت. پس این سمت رو هم مثل اینجا انجام میدم. خب حالا برای بافت بندش از این قسمت حلقه آستین به این شکل 2 تا بافت رو میگیرم و 2 تا بند رو و حالا میام از این ابتدایی ترین جا به این شکل نخم رو در میارم، یه تک زنجیره میزنم. حالا میام روی بعدی به این شکل و روی بعدی 2 تا رو میگیرم، پایه کوتاه میزنم. دوباره میام این قسمت، میام اینجا، این رو هم میام اینجا و دوباره یک پایه کوتاه و حالا این قسمت آخر رو با اینجا میگیرم به این شکل و یک پایه کوتاه میزنم. حالا کار رو برمیگردونم. ببینید الان اینجا رو ما باید روی این بند رو پایه های کوتاه ببافیم. پس شروع میکنم به بافت پایه های کوتاه. سر رج رو هم نگه میدارم چون میخوایم دور بزنیم. بیایم این قسمت. پس اینجا رو من مارکر رو میذارم، شروع میکنم به بافت پایه های کوتاه. به این شکل پایه های کوتاه بند رو میزنم تا برسم اینجا بهتون بگم باید چی کار کنم. خب دور تا دور رو بافتم. حالا میرسم این قسمت. ببینید اینجا من الان میام 2 تا پایه کوتاه میبافم. داخل بعدی میام روی اولی یه پایه کوتاه، بعدی 2 تا. دوباره ببینید به این گندمی اینجا کاری ندارم، میام کنارش یک پایه کوتاه، بعدی 2 تا. دوباره میام اینجا یک پایه کوتاه، بعدی 2 تا. به همین ترتیب ادامه میدم. یک پایه کوتاه، 2 تا.
به این حالت میبافم. خب من دور تا دور رو ببینید به همین شکل ادامه دادم، اومدم این قسمت رو هم بافتم. حالا میام از همینجا بست رو میزنم. حالا به تعدادی که میخواین این ارتفاع کارتون بیاد بالا من زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 8 تا من زنجیره میزنم. یه تک زنجیره اولی ابتدای کار رو برمیگردونم، میام از همینجا شروع میکنم به بافت بست روی این 8 تا. حالا میرسم به این قسمت، میام به این اولی یه بست میزنم، میام روی دومی هم یک بست میزنم. حالا میام کار رو برمیگردونم، روی این دوتا کاری ندارم، میام از قسمت بکلو میگیرم و بافت بست هام رو از قسمت پشت میگیرم و روی هر کدوم به این شکل میبافم. خب من بافت رو انجام دادم. حالا میام اینجا یه تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. در ابتدای کار تک زنجیرمون رو میزنیم ولی در قسمت پایین کار نه. 1 2 از قسمت بکلوپ، 3 4 5 6 7 و 8. حالا میام ببینید این قسمت تموم شد، میام رو گندمی بعدی یه بست، روی دومی هم یه بست و حالا کار رو برمیگردونم. دوباره روی این اولی و دومی کاری ندارم. ببینید 1 2 دوباره میام از اینجا شروع میکنم. این 1 2 3 4 5 6 7 و 8. یک بار دیگه انجام میدم. دوباره یه تک زنجیره، کار رو برمیگردونم، دوباره شروع میکنم به بست زدن. 1 روی 8 تا میبافم، این 8می. دوباره ببینید اینجا بافتم تموم شد، میام این قسمت 1 2 دوباره کار رو برمیگردونم، به این اولی و دومی کاری ندارم، میام این قسمت دوباره شروع میکنم به بافت. دور تا دور رو من به همین شکل بافت رو انجام میدم. خب ببینید دوستان، من بافت رو ادامه دادم. اینجا من یه نکته رو بهتون بگم، یعنی چند نکته که هر بافتی رو که میخواین انجام بدین، وقتی که تبدیل به یک بافنده میشید یه سری چالش ها هم براتون ایجاد میشه. ببینید من الان اومدم اینجا پایه های کوتاهی که بافتم داخل این قسمت برای دور سینه 2 تا توی هر قسمت بافتم. حس کردم وقتی دارم این بافت رو انجام میدم اینجاش یه مقدار جمع میشه. پس چی کار کردم؟ جای 2 تا پایه 3 تا پایه بافتم. یعنی داخل هر کدوم 3 تا پایه کوتاه بافتم توی این قسمت. ولی قسمت بند رو همون پایه کوتاه زدم، یعنی اضافه نکردم. فقط این قسمت رو اضافه کردم. قسمت دور
سینه رو. و باز یه نکته دیگه بهتون بگم، زمانی که اومدم من این قسمت رو ببافم، برای قسمت بندش حس کردم داره به این شکل جمع میشه، برام جالب نیست. پس اومدم به جای این که 2 تا دونه جا بذارم که اینجا این کارو کردم، اینجا یه دونه جا گذاشتم و برگشتم دوباره کار رو انجام دادم. حالا وقتی بخوام این قسمت پایین رو ببافم بهتون میگم یعنی چی. فقط اینو مد نظرتون باشه. این قسمتم که چون پایه های کوتاه یه دونه اضافه کرده بودم داخل هر کدوم از اینها، دیگه نیاز نبود. همون 2 تا رو من جا گذاشتم و برگشتم و کار رو انجام دادم. این 2 نکته رو باید بهتون میگفتم. و این قسمت بندش هم برای من، ببینید یه مقدار که بکشم 17 سانت شده. برای من چون دوست داشتم کیپ باشه 17 سانت این حلقه رو، بندش رو در نظر گرفتم. شما میتونید بندش رو بلندتر هم بگیرید. باز این بستگی به تن اون شخص داره که میخواین کیپ وایسته یا میخواین یه مقداری گشادتر وایسته. خب حالا دور تا دور این قسمت رو ما یه پایه کوتاه میزنیم که کارمون برای حلقه آستین هم تمیز بشه. یعنی بیام به این شکل. به این حالت یه تک زنجیرم میزنم، میام همینجا یک پایه کوتاه، دوباره میام این قسمت یک پایه کوتاه، دوباره میام اینجا یک پایه کوتاه، دوباره میام این قسمت یک پایه کوتاه. به همین ترتیب ادامه میدم. یک پایه کوتاه، داخل هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. به این شکل بافت رو انجام میدم. میام دور تا دور این قسمت رو هم میبافم و بعد نخم رو کات میکنم. خب ببینید قسمت پایین کار رو هم مثل قسمت یقه میخوام ببافم. الان بهتون میگم که اینجا گفتم چطوری پایه های کوتاه بزنید. منتها من اول همون نرم 2 تا داخل هر کدوم میبافم و بعد کش بافت رو یه مقداری ادامه میدم ببینم چه جوری میشه، چون میخوام پایینش یه مقداری جمع بشه. اگر احساس کردم جمع شدنش خیلی ناجوره، دوباره مثل همین قسمت یقه این کار رو انجام میدم. ببینید نرمش اینه که من بیام، حالا از هر جایی که فکر میکنید مناسبه نختون رو وارد کنید، یه تک زنجیره همینجا یک پایه کوتاه، دوباره میام روی بعدی یک پایه کوتاه، دوباره میام همینجا یک پایه کوتاه دیگه میبافم، میشه 3 تا. دوباره ببینید میام اینجا روی اولی یه دونه، روی این قسمت 2 تا، روی این قسمت میشه 3 تا. دوباره یک پایه کوتاه، دوباره. ولی من به حالت نرم فقط میخوام این یه دونه اینجا رو ببافم و این قسمت رو. دوباره بیام اینجا این یه دونه رو ببافم و دوباره این قسمت رو. به همین ترتیب حالا یا 3 تا یا 2 تا ادامه میدم پایه کوتاهام رو. بازکش بافت رو بهتون میگم، بعد میگم برای یقه من چی کار کرده بودم، عملیشم اینجا براتون توضیح میدم. ببینید دوستان من اینجا رو 18 تا بافتم. حالا میام این قسمت بند رو که گفتم هیچ فاصله ای ندادم و همینطوری ادامه دادم به این شکله. یعنی میام این اولی رو به این شکل بس میزنم، کار رو برمیگردونم و یه دونه رها، یعنی این همین قسمت بستمه، میام روی بعدی شروع میکنم به بافت. یا همون کار اگر که ببینم که مدلم درسته، من اومدم روی هر کدوم 3 تا پایه بافتم، پس میام دوباره روی این رو که زدم میام روی بعدی به این شکل بس میزنم، کار رو بر میگردونم و 2 تا جا میذارم شروع میکنم به بافت. این دیگه بستگی داره به خودتون که ببینید با کدوم راحت ترین، به چه شکلی میشه. باز من میبافم، نگاه میکنم
ببینم کارم تمیز داره در میاد، کش نمیاد یا اینکه گشاد نشده. ببینم گشاد شده دوباره میشکافم، پایه‌ی کوتاهم رو 2 میزنم و دوباره ادامه میدم. باید انقدر با این بافت بازی کنید تا دستتون بیاد. باید به چه اندازه این رو ببافید.